سلام بچه‌ها، حالتون چطوره؟ آها به بچه‌ها سلام بچه‌ها. دارم ادامه میدم. سلام بچه‌ها، حالتون چطوره؟ خوش اومدید به اولین قسمت گپ تایم از مگه نگفتی این دوربینه؟ این دوربین توئه. آها این دوربین توئه. اون دوربین منه. حالا میشه نگاه کرد. خب خوش اومدید به اولین قسمت از گپ تایم. یه معرفی اولیه داشته باشیم. خواهش می‌کنم. یه معرفی کنیم خودتون. آها تحصیلی من معرفی بکنم یا نه؟ فقط اسم شما اول معرفی کنید من جلو میرم. اوکی. من مبینم شاه حسینی. خب گفتی جلو میرم. و اینکه چی؟ راست میگی. من اوکی. من مبینم شاه حسینی. حالا تحصیلاتتون؟ لیسانس روانشناسی عمومی، فوق لیسانس روانشناسی بالینی. مگه لیسانس روانشناسی غیر عمومی هم داریم؟ از سال 93 که ما وارد دانشگاه شدیم اون سال دقیقاً گرایش‌ها رو برداشتن، یعنی به قبلش گرایش بود برای لیسانس. ببخشید چی شد؟ اشکال نداره. کات بدیم؟ نه بی. چه رنگی دوست داری ببینم؟ من زرد آبی سبز. دیگه سبز که نه، چون سبز پوشیدیم. آبی بذار. زرد نارنجی سبز. سید. خب میگفتی از سال 93؟ آره سال یعنی ورودی ما دیگه عمومی شد، قبلش گرایش داشت. مثلا شما میتونستی بری لیسانس روانشناسی بالینی بخونی. واسه همین اینم از من میپرسن که داری روانشناسی چی میخونی؟ آره اینطوری. پس اونا درست میگم، منم جوابم درسته که شما جوابتون چیه؟ من جواب شما نمیدونم. نه میگم که آقا ما تو حرکت گرایش نداریم. درست. آره به قبلش بود. مثلا خیلی از اساتید ما روانشناسی بالینی بودن در مقطع لیسانس. خب اینطوری بهتره دیگه. خیلی بهتر ولی خب دیگه. خب یه سریا اصلا فقط برای درس خوندن، فقط برای مدرک گرفتن میاد. آره. این وسط پامال میشه حرفا. خب بریم سراغ سوالات. بریم. انقدر گفتین که اون گوشی رو نیار دیگه تو دفترچه نوشتم. سوال اول منو فقط نزنی چون یه سری چیزا رو قرار بقیه بدونن. نه من ممکن بزنم. بگو. اهل کتاب خوندن هستی؟ چقدر؟ همینو شاید جواب. اهل کتاب خوندن هستم. قبل از این که بخوام زندگی حالا مستقلم رو شروع بکنم خیلی بیشتر بود. انجمن کتابخوانی میرفتم، کتاب میخوندیم با بچه‌ها، درباره کتاب صحبت میکردیم، تحلیل میشد، نقد میشد. این خیلی یعنی کمک میکرد که من توی روند کتابخونی بمونم و باشم. ولی دیگه از وقتی که از شهری که توش زندگی میکردم نقل مکان کردم طوری شد که دیگه چون همه شب بعد سر کار باشم کتاب خوندنم کمتر شده. قطع نشده ولی به اون استمراری که اونجا بود نمیرسم. آره اولویت بندی کردی. آره. بهترین کتابی که خوندی؟ همیشه بهترین کتاب که میاد بهترین ها باید بگم داره. اولین کتابی که میاد تو ذهن من به صورت حال ناخودآگاه سمفونی مردگان عباس معروفیه. من اینو خیلی شنیدم. آره اون یکی از بی‌نظیرترین کتابایی بود که من خوندم چون ذهن سیال بود و خیلی برای من جدید بود. یعنی چی ذهن سیال؟ ببین اینطوری نوشته شده که الان داره از حال میگه یعنی چطوری بهت بگم به صورت خیلی زیرپوستی یهو جمله بندیه میره به زمان گذشته بعد دوباره میاد تو آینده، یعنی تو اصلا متوجه این پلی بک نمیشی. ادامه همون جمله است. خیلی جالبه. میتونی بخونی و متوجه بشی خودت. لازم نیست از من بپرسی. آره. اوکی. من دیس میکنم. اشکال نداره. من پوسکلوفتر از این حرفم. خب خدا. چی شد که رفتی سمت روانشناسی؟ چی شد که هم سمت روانشناسی؟ من یه شوهر عمه دارم. من از بچگی با اینا بزرگ شدم. با این عمم و شوهرش. شوهر عمه جواد یساری هم گوش میده؟ چی؟ نه شوهر من خیلی با کلاس و استاد دانشگاه جواد یساری اینا گوش نمیده. مگه نمیشه مثلا استاد دانشگاه جواد یساری گوش بده؟ چرا میشه ولی این به تیپش نمیاد که جواد یساری گوش بده. آره. بعد من حالا اولش با این استارت خب من اول دبیرستان بودم از اینکه خب خیلی عمو رو دوست داشتم و از علاقم به ایشون. بیشتر چی بود دبیرستان؟ من تجربی هیچ ربطی به روانشناسی نداشت در واقع، ولی خب بچه‌های تجربی هم میتونستن کنکور بدن برای روانشناسی بخوان. چقدر سوال بی ربط میپرسی وسط توضیح؟ گپ دیگه اصلا همینه. وقتی قبول کردی بیای توی گپ یعنی این کسی که قبول میکنه بیاد توی برنامه یه سری چالش‌ها رو باید قبول کنه. خب بذار حرفم تمام بشه.
بعد کم کم به روانشناسی علاقه‌مند شدم و خب مثلا می‌دیدم که چقدر رو زندگیشون خیلی خوب مدیریت دارن، خیلی خوب هم بقیه راهنمایی می‌کنن، بقیه هر حالا مثلا مسئله‌ای داشته باشن اما خیلی خوب بهشون راهنمایی می‌کنه. کم کم علاقه‌مند شدم و خیلی این پالس رو می‌گرفتم که تو خیلی بر روانشناسی خوبی. البته ممکنه چرت و پرت باشه این که تو خیلی بر روانشناسی خوبی، ولی خب عامه مردمن دیگه، می‌دونی مثلا ممکنه بگن که تو خیلی به فلان رشته میای. خیلی تو مدرسه بهم میگفتن اینو که مثلا تو خیلی خوب برای این رشته اوکی، خوب صحبت میکنیم. من اینو نمیگم و بقیه میگن، هم بر خود ستایی نباشه. آره اینطوری شد که من علاقه‌مند شدم به روانشناسی. من نمیگم برو سرچ کن. خب نه اون مخاطبی که می‌خواست بگیره فهمید. اوه هشتگ مخاطب خاص. نه مخاطب خاص نیست، مخاطب‌های مخاطبای خاص. مرسی پای صحنه. آفرین. خب صحنه ذره سختش هم هستن. خدا خیلی سختش هست. خیلی داره زحمت میکشه. قبل اینکه بریم سراغ سوالات بعدی یادتون نره که تبلیغات می‌خوایم. نه یادتون نره حتما ویدیو رو لایک کنید، گوشیاتون رو روی سایلنت بذارید. من چه کاری دارم. عذرخواهی می‌کنم، من اینو بعد بفرستم. تماس گرفتم. قبل از اینکه بریم سراغ ادامه سوالات یادتون نره ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید، کامنت بذارید. سیو که تو یوتیوب نداره. آها آره. من با یوتیوب خیلی آشنایی ندارم. و دزدی نگ دانلود چی سابسکرایب کنید. آره اگرم فارسیه مشترک شدن نوشته. آره. گوشی رو سایلنت میذاره؟ نه من تماس کاری خب واجبه. تا نمیشه خب رو سایلنت باشه. من عذرخواهی می‌کنم. اولویتم کارمه. رو سایلنت باشه. گپ دیگه. گپ دیگه. تماس آفرین گپ دیگه. آره. یه حرفی از دهن من در رفت. ببین بر ضررت شد، لعنت به زبانی که بی موقع باز شود. خب چه سبک موسیقی گوش میدی؟ تو که میدونی چرا آها بچهای توی خونه معذرت خواهی میکنم. من سنتی و تلفیقی. تلفیقی یعنی چی؟ تلفیقی مثل چارتار، مثل آهنگای جدید همایون شجریان. چارتار ساز نیست چون نمیدونی یه گروه یه بند موسیقیه. فوشاتون رو بدین توی کامنت‌ها. گروه چارتار. آره. چند تا گروه چند تا سنتی. آره. خواننده آهنگ سنتی. خواننده آره. نه گفتم سنتی باز که نمیشه. سنتی خون اگه باشه اگه چند نفر بخونن چی میشه؟ خواننده‌های آهنگ. آره نام ببرم. آره. چند مورد. خب. دیدی مثلا تو 4 مورد 2 نمره. استاد شجریان، محمد رضا شجریان، علیرضا قربانی، همایون شجریان و ما یه نوازنده داشتیم که فوت شدن، حتما خیلی هم میشناسین، استاد لطفی که توی گرگان هم مزارشون هست. یک قطعه های خاص موسیقی هم استاد لطفی داره که واقعا اونم بی‌نظیره. منی که سنتی گوش نمیدم میشناسمش. آفرین. یه چیزی چند وقت خیلی باب شده بین مردم، همستر میزنی؟ اصلاً بهش اعتقاد من کلاً میدونی از آره مثلا از یه چیزی که یهو خیلی میترکونه، حالا به اصطلاح شما بچهای اینستاگرامی و یوتیوبری ترند میشه رو اصلا نمیرم سمتش. فیلم، سریال، هر چیزی که مربوط حالا به فضای موبایل باشه اصلا نمیرم. مثلا یه سریال خیلی ترند میشه اصلا نمیرم سمت اون سریال. چیزی که بقیه خیلی انجام خیلی میدن عام بشه رو نمیرم سمتش، اصلا دوست ندارم. اصلا اصلش هم همینه. آره نمیپسندم. یه فیلم سینمایی بخوای معرفی کنی بچه‌ها. ایرانی خیلی تو ذهنم میاد. در دنیای تو ساعت چند است. خارجی فیلم سینمایی میتونم تو تم فلسفی مثلا تو تم فلسفی کلود اطلس 3 ساعت فیلم بی‌نظیره. حتما ببینید. اونایی که علاقه دارن به تم فلسفه این فیلم براشون واقعا بی‌نظیره. ببینید. منم میرم میبینم. عمرن ببینیم. چرا؟ نمیبینی؟ چرا الکی میبینی؟ نه خب شاید ببینم. خب من قطع میکنیم مثلا نیم ساعت اولش قطع میکنیم. نه من یه فیلمی شروع کنم تا تهش میبینم. خب باشه بعد که دیدی بیاد نظرتو دربارش بگو تو پیج بذار. هایلایت میذارم میگم که خانم حسینی فقط دارم میخواد تفسیر تو رو ببینم از اون فیلم چیه. من اون فیلمو 5 بار دیدم به یه چیزی رسیدم. من همون یه بار هر چیزی برداشت داشته باشم برداشت حتما بذار ببینیم تو پیج چه خبره. کامنت ها به
50 تا برسه میذارم. بعدم میاد اینا که میخوان کامنت و فالوور جذب کنن. الان تو توی چه قسمتی از حالا این مسیر که برای روانشناسی هستی و اینکه حس میکنی اگر قرار باشه روانشناسی 100 قسمت داشته باشه تو چقدر جلو رفتی؟ این سوالاشو دوست ندارم جواب بدم. با کمال احترام. اوکی. چرا؟ چرا میخندی؟ چرا؟ اینجوری سیرک اومدی؟ نه این میدونه برای چی داره میخنده. چون آها سوال بعدی به این مربوطه؟ نه به این مربوط نیست. من میدونم برای چی. آها چرا؟ ببین به خاطر اینکه من یه ذره حالت کمالگرایی دارم، خب چون فکر می‌کنم به اونجایی که می‌خوام هنوز نرسیدم، نمی‌خوام دربارش صحبت کنم چون یه سری برنامه تو ذهنمه و برنامه هنوز عملی و 100% نشده. دوست ندارم الان بخوام جلو دوربین اعلام بکنم که آره چی داره. میگه دوست ندارم بیان دوست ندارم اعلام کنم. این چیزی میزنه؟ چیزی مصرف می‌کنی؟ دارم میگم چون دارم روش برنامه‌ریزی میکنم نمیخوام اون هدف یا این برنامه‌هامو بگم چون هنوز اتفاق نیفتاده. 100 بشه نه بحث اسپویل شدن نیستا. بقیه اجرا نکن. نگیا نه اون که خودم انجام میدم. مثلا خودم اگر مثلا یه سال دیگه این فیلمو بشینم ببینم خب بعد این حرفایی که زدم و نگاه بکنم اگر اون هدف عملی نشه خودم مثل بدی میگیرم. من خودم همین به خاطر اینه وگرنه اینکه بخواد لوب من اصلا کار خاصی نیست. خیلی ها این کارو انجام میدن. به این اعتقاد نداری که هدفو رو باید بنویسی؟ چرا اتفاقا مینویسم. اوه مامان خوشگله زنگ زد. به نظر تو مردم روانشناسا رو به چی میشناسن؟ متوجه سوالت نمیشه. یعنی اینکه مثلا میگن فلانی روانشناسه خودش روانیه. خب من احساس میکنم شاید اینو همه میگن. آره من فکر میکنم شاید اینو بگی و خب چرا باید این حرفو بزنم؟ ببین میدونی کلا این کاملا الان بگم نظر شخصی منه و اصلا آره نمیگم که روی این کسی باید باور داشته باشه، این کاملا نظر شخصیه. ببین روانشناسی یه علمیه که به تو یک سری آگاهی‌ها و علمی میده که از آدم‌های عام مثلا آدم عام پزشکم در مقابل مثلا روانشناس آدم عام میشه چون علم ما رو نداره. ما روانشناسا در مقابل پزشک آدم عام میشیم چون علم پزشک رو نداریم. آره منظورم اینه، منظورم عوام که اون آدمای عام ندارن. خب من همیشه عقیدم اینه، میگم که کسی که بیشتر میفهمه و بیشتر متوجه میشه خب مثل خیلی از هنرمندا، مثل خیلی از نویسندا، مثل خیلی از شاعرها بیشتر اذیت میشه توی جامعه و وقتی که تو بیشتر اذیت بشی یه سری رفتارها داری. خب مثلا یه رفتار اینه که ممکنه یه ذره فاصله بگیری از عامه مردم. خب بعد همین تو تنشون بابا مثلا طرفو نگاه کن چقدر مثلا چیزه یه جوریه نمیاد سمت کسی. تو هرچی بیشتر بفهمی بیشتر اذیت میشی و این باعث اون تفاوت میشه بین تو و بقیه. به خاطر همین مثلا یه روانشناس میاد یه آدم رو میبینه به صورت ناخودآگاه، من خودم اینطوریم، حالا من بقیه روانشناسا رو نمیدونم، اون تحلیل میاد تو ذهنم بعد یهو مثلا ممکنه یه جوری باهاش بشم خب و مثلا این بخواد یه چیزی بگه. من نظر شخصیم اینه ولی خب خیلی تخصصی نیست نظرم، این نظر کاملا حسیه. نه کسی هم چیزی نمیتونه بگی که درباره این نظرت. توی محیط دانشگاه اکثرا میبینم کسایی که میان سمت روانشناسی دنبال انگار مثلا گم شده یعنی که توی شخصیت خودشون و توی به یه چیزی نیاز دارن. آره و خیلی میکشن کنار. من میدونی الان مثلا همه میگن که انقدر که کار کاسب روانشناسا خوبه مثلا ما هم بریم روانشناسی بخونیم. هر کاری تو متخصص نشی هیچ مثالی که همیشه میزنن میگن اگه تو بلد باشی یه میخو جوری بزنی که بقیه نزنن آره واقعا تو بهترینی. تیپ شخصیتی تو چیه؟ از نظر MBTI. این تست داده بودم، خیلی تست معتبر و نمیدونم کسی که MBTI آره فکر کنم الان کلی کامنت فلان. نه ببین در مقابل تست های دیگه آره تست خاصی نیست. یه چیزی که عامه مردم چون میدونن گفتم. والا من این تست داده بودم ولی اصلا یادم نیست حقیقتا. میگفتی قبل ویدیو انجام میدادم. همه اینو میگن. ببین ولی یادمه مثلا ببین درصد برونگرایی و درصد درونگرایی خیلی بیشتر بود. اینو یادمه. خب همین حسی شعوریه
اصلا یادم نیست. اصلا هیچ کدومش دیگه 80 به 20 بود. برونگرا 80. آره ولی الان قطعا تغییر کرده. مثلا شاید آره. 60 40 شده باشه. تو طول زمان تغییر میکنه. آره. نزدیکترین دوستت کیه؟ نزدیکترین الان حتما براش زنگ بزنم. آره. من میخواستم خیلی بی‌رحم‌تر برخورد کنم ولی تصمیمم بر این بود که ببین نزدیکترین دوست، من دوستای زیادی دارم. مثلا یه دوست دارم هورا که اگه این دور ببینه میگم که عاشقتم. ما از 3 سالگی با هم دوستیم. یعنی 24 سال ما با هم دوستیم. الان 27 سالمونه. ولی خب دیگه به دلیل مثلا حالا جدا شدن دانشگاه‌ها، خب هورا ازدواج کرده، خیلی براش خوشحالم. یه فاصله خیلی کمی میفته که حالا اون سمی که تو هر روز در ارتباط باشی، من این کار کردم اون کار کردم، ناخودآگاه از بین میره. من الان دوست صمیمیم ساجی که میشناسی توی تراپی شو اولی یک لحظه معلوم میشه. آره. صداش هم میاد پشت صحنه. و بهار، این دوتا هستن که من باشون صمیمیم. خب و اگه قراره زنگ بزنم به بهار نمیتونم بزنم چون بهار الان سر کاره. نه من که به همون هورا میخواستم بگم زنگ بزنم. آره. رابطت با اوکیه؟ با هورا آره، همین امروز هم صحبت کردیم. خب حالا من یه درخواستی ازت دارم. آره. میخوام که بهش زنگ بزنی. خب بگی یه پیشنهاد کاری خیلی خوب، حالا من نمیدونم مثلا از کجا میتونسته پیشنهاد کاری سمتت بیاد، مثلا میخواد آرایشگری باشه، ناخن‌کاری باشه، هر چیزی. خب هر چیز غیر روانشناسی. آره بگی میخوام روانشناسی و بس دیگه یه چند مدتی درگیرشم، میخوام بذارم کنار. هورا کله منو میکن. خب باشه. همینه. اگه کشیک نباشه جواب میده. اشکال نداره. چون ممکن کشیک باشه. اشکال نداره. با یه حس بازیگری دیگه تئاتر کار کرد. آره. خیلی خوشحال و هیجان. نه یه حسی که کار پیشنهاد کار گرفتم من خوشحال باشم دیگه. آره میتونی این کارو کنی. چیه این چه اینجوریه؟ تعادل. نه چرا بذار رو اسپیکر. آخه امروز باهاش صحبت کردم. میفهم. الو. سلام عشقم، خوبی؟ اکبر جوجه میخوای بخوری؟ هورا میگم که من یه پیشنهادی بهم شده کاری. خب بعد من خب چون مثلا با تو اوکی بودم و اینا گفتم به تو زنگ بزنم باید مشورت کنم. ببین خیلی درآمدش خوبه. بعد ولی یه جوریه که دیگه کلا من از کار بیمارستان و روانشناسی و اینا باید بیام بیرون، یعنی یه کار تمام وقته. ولی هورا یک درآمدی داره که نگم. راحت مثلا کارفرمای با من صحبت کرد، گفت بین مثلا 50 تا مثلا ماکس 70 درآمدته. حاجی اصلا پرام ریخته. تو یه سالن آرایشگریه. مدل شم. لولش کمه نه؟ ولی خیلی درآمد داره، یعنی کلا دیگه اصلا درآمد که خیلی کار درآمد داره که ما هم بلدیم چی کارو کنیم. یعنی خب یه کاری باید لول هم داشته باشه. آره دیگه. ولی اصلا موندم. بهم هم گفته فکراتو بکن. چه تضمینی هستن قدر درآمد داشته باشه؟ گفتش که من به چک و سفته میدم. تو در نظرم بگیره که مثلا الان زیر 30 سالی آره این هم روز هست. دیگه خب مثلا بالاخره سنت میره بالاتر، یه صورت 20 سالگی نیست. در آستانه 30 سالگی هم هستی. ببین مثلا نظر چیه؟ 40 سالگی بازم هنوز زیبایی اون موقعشو داره. آره حالا مثلا من میگم که اینی که من میگم ببین چیه مثلا نظرت. من برم مثلا اینو قبول بکنم یه قرارداد 1 ساله باهاشون ببندم، خب بعد دیگه پولو بگیرم، پولو بیام سرمایه گذاری کنم، بعد دیگه مثلا برای خودم مطب بزنم و اینا. یعنی مثلا 1 ساله رو درآمدش فقط فکر کنم. اگه واقعا دیگه بتونی بعدش کار معمولی بکنی. آره البته ممکنه ولی بیفتم تو اون روانشناسی و کلا ول کنم. ول میکنی. آره با رویاتی که تو هم من میشناسی ول میکنی. ببین فقط سختیش کنار اومدن با مدلشه که تو یه سال کنار اومدی دیگه. آره دیگه راست میگی. با رویاتی هم که من میدونی دیگه اصلا رها میکنم کلا همین چون میذارم میره. فکر
فکر نمی‌کنم به درد تو بخورم. آره دیگه. خب پس میگی نه؟ مامان سینا هم قطعا مخالفه. آره اونا که مثلا میگن این همه بشی زندگیت میشه بچه اصلا بساعت و بایی که خواستی ازدواج کنی خوشش نیاد حقشه دیگه. آره میگه مثلا تو بیجا کردی مثلا رفتی مدل کنی. نه واقعا نمیشه بگی که آدم بازم وقتی کسی رو دوست داری بالاخره باید به نظرش اون احترام بذاری. آره به نظر من که بازم خودت باید تصمیم بگیر. خیلی خب پس حالا فکرام بکنم ببینم چی میشه دیگه. چه سالونی هست کجا؟ یه سالن نرسته به گلشهر. گفت معروفه که 50-60 ما چرا باید انقدر پول بده؟ مشکوکم هستا. بعد مثلا میگفتش که گفتم مثلا کارش چجوری کنم صبح تا شبه. گفتم خب من صبح تا شب انرژی ندارم. گفت مثلا ما یه سری چیز میدیم بهتون انرژیتون میاد بالا. فکر کنم من معتاد پتات کنم. به لول خیلی خب باش. مرسی از راهنمایی. تو همیشه منطقی ترین آدم بودی که من میتونستم بهش زنگ بزنم ازش راهنمایی بگم تو مسائل زندگیم. چندش بعد از این داستان بهش زنگ بزن بهش بگو من خیلی نگران شدم. اصلا می‌خواستم الان بگم دیگه گفتیم نه یکم می‌خندیم. حس بخوره. نگران می‌شم به مادرم. نه بابا به قرآن. زنگ نزنه. خب بزنه. نفر بعدی اگر قرار باشه به گپ تایم دعوتش کنی چرا خوش شدی برو یه آب بیا. آب معدنی همین بغله. اینطوری بخورم؟ آره ورزشکاری نزنی زیرش. ایوان دیوان دورای تفلک من یه زنگ بهش بزنم. بذار یکم دیگه رس بخورم. گناه داره بچه. یکم دل تو سنگ بچه گناه داره. یکم سنگ من نه باش. هورا من نمیتونم. میگم بهش بگو که میخوام برم. تو نه دیگه تو چقدر من؟ پیگیری. تو سکته می‌کردین الان. همین الان خیلی نگران بود. اگر قرار باشید نفر بعدی رو به گپ تایم دعوت کنی اون کیه؟ یه ربطی باید به روانشناسی داشته باشه. خب همکار گفتی؟ خب بنده خودم همکار بود ولی هم دنبال دردسر. آره دیگه جزایش همینه. من اکرم رو دعوت میکنم. آقای ابوالفضل اکرمی که من بهش میگم اکرم که برگزار کننده کارگاه روانشناسی و خیلی هم داره مسیر خوبی میره رو به پیشرفت و رشد و براش آرزوی موفقیت میکنم. یکی از دوستان خوب بنده است توی این حرفه و من اکرم رو دعوت میکنم. و الان ویدیو رو ببینه قطعا منو میکشه چون متنفر بشم. اکرم خیلی از روی اکرم گفتن من دارم بهش میگن اکرم. الان تو تبلیغشو که یا تخریب کردی؟ من تبلیغ کردم دیگه معروف میشه دیگه اکرم برند شد. با اکرم برند شد. تا حالا شده موزیک بخونی؟ تو دوره همی آره. این صدات خوبه؟ نه. از نظر بقیه؟ نه. نه؟ نه ولی میخونم. خب رو هم میخونم. میخونی؟ آره زیاده. الان پای موزیک بخونی؟ آره بزن بخون. الان میخوام به تکست بدم خب؟ خب باشه ازش بزن باید بخون. بخونی خب؟ آها از این آهنگا امروزیاست؟ تکست بد میدم خب؟ آره من یه سری کلمه‌های این تو آهنگاشون به کار میبرم بلد نیستم. همین جذابه. خب بیا بخون. این چیه؟ بگی دیگه چی بیا من آدم بتونم بخونم. میرسیم به یه بخش خیلی جذاب. خب بخش یهویی اومده. یه تیکه از یه موزیک رو میخوایم بدیم بخونن. من موزیکایی که من اصلا نمیدونم خواننده کیه. شاید باور نشید اینو خودم نمیدونم. خواننده‌شو میشناسم ولی از اینجا بخون. از کجا؟ زیر اونجایی که نوشته کورس. بابا خلاف کمر. بعد خواهم چی؟ دوره چی؟ کلش هلال احمر برگشت لفاظی کرد با یک کفتر منو کف هود دید گفت الله اکبر این همه خلافی غلاف کمره. بعد خواهم دوره کلش هلال احمر برگشت لفاظی کرد با یک کفتر منو کف هود دید گفت الله اکبر همه الله اکبر این همه چه اجازه بده قولم نکن. دوباره همون تکرار میشه. ظاهرا میگن نمیخوره شر باشم کسی نمیدونه چیه جیب شلوارم. چی؟ رو نمیکنمشون اگه نشناسم. خوبه که همینجوری میگی دربارم. هود یکی دیگه هم پر کنی لاتی یهو میبینی که دیگه شلوار پاد نیست خاک بر جمعش کداش الان فیلتر میشه. نه آقا ما شلوار همه چی. راستی رینگم بذار اگه خواستی. بعد
اونا دیگه بعد چی داره مگه؟ تو چه تکسی دادی مگه؟ ببین فقط کاراشو آقا بده بره ای تو می تو اینا ای تو می تو اینا. دمتون گرم تا اینجای ویدیو همراه ما بودید. این از اولین قسمت گپ تایممون بود با خانم شاه حسینی مبینا. اصلا خورده سطح اصلا میتونیم به مبینا شاه حسینی. آره مبینا شاه حسینی. نظراتتون رو حتما کامنت کنید، خیلی خوشحال میشیم. من خودم واقعا از این گپ تایم منم همینطور، واقعا خیلی خوش گذشت. مرسی که همراه ما بودیم. براتون خیلی لحظات خوبی آرزو میکنم. و یه حرفی اگه قرار باشه به عنوان یه یادگاری بدین به ویورا چی میگه؟ خیلی سخته، میدونی چون آدم خیلی مختلف در اینو نگاه میکنن. چیزی که یه چکیده ای از خودت تجربهش کرده باشی. واقعا حالا طبیعتا افرادی که دارن ویدیو رو نگاه میکنن رنج سنیشون بیشتر نزدیک به 80 اگر اشتباه نکنم. حالا بین 70 آره تا 80. چیزی که میتونم بگم واقعا اونجوری که دوست دارین زندگی بکنین، اگر به خودتون و اطرافیانتون آسیب نمیزنین، چون ممکنه که بعد از چند سال پشیمون بشین بگین که چرا من این راهی که دوست داشتم و نرفتم. و زمانی که شما اون علاقه‌مندیاتون رو زندگی بکنین خیلی از نظر درونی خیلی رها و آزاد میتونین یه زندگی رو داشته باشین. پس واقعا راهی که دوست داری و برو. مرسی، ممنون. خواهش میکنم. یه بار دیگه میگم اگه یادتون رفته حتما ویدیو رو لایک کنید، کانال سابسکرایب کنید و کامنت هم یادتون نره. خیلی دوستتون داریم. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار. بای بای. خسته نباشید. خسته نباشید آقای پویسر.